سلام، وقتتون بخیر. یه موضوعی که احتمالاً فکر شما رو هم مشغول کرده به عنوان یه یوتیوبر قدیمی یا کسی که تازه اول این مسیر رو میخواد شروع کنه، آپدیت جدیدیه که یوتیوب داده و قرار شده که ویو ایرانی ها رو، یعنی آی پی ایران رو تشخیص بده و دیگه آی پی ایران و کسانی که با VPN وارد یوتیوب میشن به عنوان آی پی اروپایی یا آمریکایی شناخته نشه و به اندازه قبل قاعدتاً درآمد نخواهد داد به افرادی که محتوا تولید میکنن و توی یوتیوب چنلی دارن. موضوعی که میخوام بگم اینه که خب اولا که این یه موضوعی بوده که ما داشتیم از این فیلترینگمون کسب درآمد میکردیم، یعنی چنل های فارسی زبان این شانس رو داشتن که به واسطه فیلتر بودن یوتیوب توی ایران و اینکه مردم با استفاده از VPN وارد یوتیوب میشن به عنوان بازدید کننده اروپایی و آمریکایی شناخته بشن و حالا سایر کشورها و درآمد بیشتری داشته باشن. و حالا که آی پی ایران تشخیص داده میشه، این درآمد تقریبا به 1/5 درآمد قبلی میرسه. خب خیلی ناامید شدن، خیلی ناراحتن از این موضوع. خب حق هم دارن، ولی من حرفم اینه که شما اگر به عنوان یک یوتیوبر قدیمی داری فعالیت میکنی و این خبر رو شنیدی که خب چنلت رو داری، میتونی تبلیغات بگیری، میتونی بیزنس داشته باشی، شناخته شده ای و خب هر چقدر کیفیت محتوات رو بالاتر ببری به عنوان یوتیوبر، اگر قبلا 1000 نفر ویدیو تو میدیدن، الان باید 5000 نفر ببینن و این یعنی تو باید تلاشت رو به اندازه این کنی که ویدیوت اونقدر جذاب باشه که 5 برابر آدم جذب ویدیوی تو بشن و ببیننش. اگر هم تازه وارد این مسیر شدی مثل من، که خب ما باید بیشتر ناراحت باشیم برای اینکه تازه اول راهیم، هیچ چیزی نساختیم و درآمد نرسیدیم و خب مسیرمون در واقع سخت‌تر میشه، ولی این دلیل نمیشه که ما ناامید بشیم و اتفاقا انگیزه این میشه برای اینکه ویدیوی با کیفیت تری بسازیم، کیفیتش در حدی باشه که بتونه مخاطب جهان اولی رو هم جذب کنه و ما بتونیم لایک و در واقع ویومون رو از ایرانی ها و فارسی زبون هایی که خارج از ایرانن یا افراد غیر ایرانی و غیر فارسی زبانی که تو کشورهای دیگه هستن بگیریم. به غیر از این، نکته‌ای که من به فکرم رسید اینه که اگر شما تلاش کنی و برای اون هدفت و مسیری که درش هستی قدم برداری و زحمت بکشی، قطعاً نتیجه اون تلاشت رو میبینی و اینجوری نیست که تو تلاش کنی و نتیجه تو بشه 1/5. اگه خدا روزی رسونه، روزی تو رو به اون روشی که میخواد میرسونه. حالا خیلی نمیخوام معنویش کنم قضیه رو، ولی واقعیت اینه که روزی تو دست یک کس دیگه غیر از آدمایی هستن که بخوان فیلتر کنن یوتیوب و رفع فیلتر کنن یا حالا بخوان آی پی ایران رو تشخیص بدن و در واقع ویو آی پی ایران رو محاسبه نکنن به شکل بقیه کشورها حساب کنن. اینه که به این خبرها خیلی دل نده رفیق. کار خودتو بکن، مسیرتو پیش بگیر و ادامه بده، محکمتر از قبل، مصممتر و با انگیزه تر از قبل. و به نظر من اتفاقا یه الکی میشه محتوای یوتیوب، یه فیلتری میشه که هر کسی یه دوربین دستش نگیره بخواد یه چنلی داشته باشه و یه در واقع محتوایی رو منتشر کنه که اصلا ارزش دیدن نداره. این باعث میشه که محتوای ارزشمندتر و بهتری توی یوتیوب منتشر بشه. امیدوارم که موفق باشین، چه اول راهین چه قدیمی این مسیرین، موفق تر از قبل و مصمم تر از قبل ادامه بدید. مرسی که همراه هم هستین. خدا نگهدار.